الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین. الحمد لله بجمیع محامده كلها على جمیع نعمه كلها. الحمد لله مالک الملک مجری الفلک مسخر الریاح فالق الاصباح دیان الدین رب العالمین. الحمد لله على حلمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول عناته في غضبه وهو قادر على ما يريد. ثم الصلاة والسلام على محمد عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اوصیکم عباد الله و نفسی بتقوى الله و اتباع امره و نهیه و اخوفکم من عقابه. خودم و شما بندگان خوب خدا را به رعایت تقوا و دستورات الهی توصیه می کنم و خودم و شما رو به انجام واجبات و ترک محرمات توصیه می کنم. امیدوارم که خداوند به همه ما توفیق وصول به مقام متقین رو عنایت بفرماید. در خدمت کلمات نورانی امیرالمؤمنین بودیم. گفتیم امیرالمؤمنین به درخواست با اصرار یکی از یارانشون به عنوان حمام که از یاران خوب امیرالمؤمنین بود، حمام ابن شریح، شروع میکنند به بیان اوصاف افراد اهل تقوا و پرهیزگاری و گفتیم ما این اوصاف رو و این صفات رو داریم به عنوان معیار و محکی برای سنجش خودمون ارزیابی میکنیم، هم درس بگیریم از امیرالمؤمنین که ما به عنوان کسانی که آرزو داریم و قصد داریم برنامه زندگیمون این هست که به مقام متقین برسیم، چه اصول و روشی رو بایستی در زندگی داشته باشیم و هم برای اینکه بتونیم خودمون رو هر از چندی محک بزنیم، ببینیم آیا مسیری که برای زندگی خودمون انتخاب کردیم مسیر صحیحی هست و ما رو به اون هدف که وصول به مقام متقین هست میرسانه، یا ما داریم جهت اشتباه رو میریم و ندانسته داریم عمر خودمون رو به باد میدیم و در انتها به جای این که برسیم به اون جایگاهی که بهشت و رضوان الهی شایسته اون هست، بدون اینکه بخوایم و ناخواسته و نادانسته عمر خودمون رو هدر دادیم و به تباهی کشوندیم و خدای نکرده شایسته جهنم و عذاب الهی شدیم. عرض کردیم خطرناکترین و ترسناکترین آیه‌ای که من خودم شخصا در قرآن به او برخورد کردم و دیدم این تعبیر که تعبیر خود من بود راجع به آیه ترسناک، دیدم در سخنان بزرگان اگه اشتباه نکنم در روایتی هم این به کار رفته که این آیه خیلی ترسناکیه که آیه قرآن میفرماد قل هل انبئکم بالاخسرین اعمالا. میخواید به شما بگم کی زیانکارترین و خسارتبارترین زندگی رو داره؟ قل هل انبئکم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا. کسانی که عمرشون رو در راه دنیا دارن تباه میکنند. خب خیلی ها تباه میکنند، اما این گروه که قرآن اونها رو شایسته خسارت بارترین افراد میدانه، کسانی هستند که عمرشون رو در دنیا تباه میکنند اما گمان میکنند دارن برای خدا کار میکنند و هم یحسبون انهم یحسنون صنعا. این ترسناکه، این خطرناکه. یعنی انسان فکر میکنه داره برای خدا کار میکنه و در ذهن خودش داره آخرتش رو بهشتی میکنه، اما بعد بدون اینکه بداند نادانسته میبینه جهنمی شد، میبینه عمرشو باخت. این خیلی ترسناکه.
که الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا و هم یحسبون انهم یحسنون صنعا. گمان میکنند دارن کار خوب میکنند، گمان میکنند دارن اطاعت خدا رو میکنند، دارن بهشتی میشند، در حالی که آخر کار میبینند نه جهنمی شدند. این خیلی ترسناکه. لذا ما همیشه باید یه معیارهای، یک محکهای، یه چیزی داشته باشیم خودمون رو باش محک بزنیم، ببینیم مسیر رو داریم درست میریم و داریم غلط میریم. و این سخن امیرالمؤمنین که ما الان در خدمتش هستیم این هفته ها در خطبه های نماز جمعه، به این قصد و غرض هست که ما یه چیزی، یه محکی از سخن امیرالمؤمنین داشته باشیم که بتونیم خودمون رو باش بسنجیم، ببینیم ما داریم مسیر رو درست میریم یا غلط میریم، ما داریم به این صفات نزدیک میشیم یا داریم دور میشیم. امیرالمؤمنین در اوصافی که میفرمایند فالمتقون فیها هم اهل الفضائل، متقین در بهشت اهل فضیلت هایی هستند. اولین فضیلت رو هفته قبل بیان کردیم که منطقهم الصواب، سخن اهل تقوا سخن راست و بجاست، هم راسته هم بجا، که توضیحاتش رو اجمالاً هفته قبل بیان کردیم. دومین فضیلتی که امیرالمؤمنین برای متقین بیان میکنند و ملبسهم الاقتصاد، ملبس اونها که خواهیم گفت ملبس به چه معنا، اقتصاد به چه معنا. ملبسهم الاقتصاد. حالا اقتصاد به چه معناست و مراد از اقتصاد چیه؟ وقتی ما به قرآن مراجعه میکنیم این ریشه قصد، قصده، مشتقات قصده و اقتصاد در قرآن مواردی به کار رفته و همه مواردی که در قرآن اقتصاد و مقتصد و قصده و قاصد و اینها به کار رفته، همه مشتقات این ریشه معنای اعتدال و میان رویه. اعتدال و میان روی. من جمله قرآن اونجایی که نقل میکنه که لقمان داره پسرش رو توصیه میکنه، من جمله توصیه های لقمان به پسرش این است که وقصد فی مشیک وغضض من صوتک، در راه رفتن در مشی میان رو باش، وقصد فی مشیک. یا اونجایی که قرآن کریم در سوره مائده داره راجع به اهل کتاب سخن میگه، میفرماد ولو انهم اقاموا التوراة والانجیل و ما انزل الیهم من ربهم، اگر اهل کتاب اهل این بودن که در اونایی که از جانب خداوند به اونها نازل شده در تورات و انجیل، اینها رو اقامه میکردند، بهش عمل میکردند، اینها رو برپا میداشتند، دستورات خداوندی که در تورات و انجیل بر اونها نازل شده. ولو انهم اقاموا التوراة والانجیل و ما انزل الیهم، نتیجه چی بود؟ لأکلوا من فوقهم و من تحت ارجلهم، نعمتهای آسمانی و زمینی بر آنها باریدن می گرفت. منهم امة مقتصده. تعبیر من، در واقع شاهد مثال من این بود که قرآن میخواد اونها رو تعریف بکنه، میگه گروهی از اونها افراد مقتصدی هستند، یعنی میان رو، یعنی اهل افراط و تندروی نیستند. باز در سوره لقمان راجع به گروهی از مردم که اینها وقتی در دریا دچار موج دریا میشن، مثلا چه احساسی پیدا میکنن، وقتی به خشکی نجات پیدا میکنن چه احساسی دارن، میفرماد و اذا غشیهم موج کالظلل، وقتی موجهای کوهاسایی در دریا اینها رو در بر میگیره، دعوا الله مخلصین له الدین، اینا با اخلاص به خداوند متوسل میشن و خدا را میخوانند. فلما نجاهم الی البر، وقتی ما اونها رو نجات میدیم و از اون نگرانی دریا نجات پیدا میکنند و به خشکی میرسند، فمنهم مقتصد و الی آخر آیه. گروه از اونها اهل میان روی و اعتدال در زندگی هستند، عده‌ای هم مسیر دیگری رو انتخاب میکنند. باز میبینیم مقتصد به همین معنای میان رو. یا در سوره فاطر میفرماید ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، ما این کتاب آسمانی را به بندگانی که برگزیده بودیم به وراثت دادیم. فمنهم ظالم لنفسه و منهم مقتصد و منهم سابق بالخیرات. گروه از اینا ظالم نسبت به خودشون، اهل ظلم و ستم بر خودشون هستند، گروه میانه رو و معتدل هستند و گروهی هم سبقت نسبت به امر الهی دارند و
یا اون جایی که در سوره توبه میفرماید لو کان عرضا قریبا و سفرا قاصدا لاتبعوک، باز یه مشتق دیگه از ریشه قصده. اگر این مسیری که در پیش گرفتی یه راه نزدیکی بود، راه میانه‌ای بود، خیلی طولانی نبود، اینا تو رو همراهی میکردن. لو کان عرضا قریبا و سفرا قاصدا لاتبعوک. اصلا علم اقتصاد رو چرا بهش میگن اقتصاد؟ برای اینکه راه زندگی بدون ریخت و پاش، بدون ولخرجی کردن، بدون زیاده رویه در خرج، یه مسیری که انسان بتونه زندگیش رو به طور معمول و معتدل و میانه تنظیم بکنه، نه گرسنگی بکشه، نه افراط و زیاده رویه در خرج داشته باشه. اصلا علم اقتصاد رو هم به همین معنا. و افرادی هم که معمولا دیدید خود ما توی عرف کسی که اهل ولخرجی و ریخت و پاش کردن نیست، میگن مقتصدیه، یعنی اهل میانه رویه، اهل اعتداله. پس اقتصاد به معنای اعتدال و میانه روی است. این که میفرماد در اوصاف متقین امیرالمومنین میفرماد ملبسهم الاقتصاد. ملبس یه معناش میتونه لباس باشه، همین لباسی که میپوشیم، پوشش. و بر این معنا ملبسهم الاقتصاد میشه مؤمنین، افراد با تقوا، لباس فاخر، لباسی که با اون بخوان فخر فروشی بر دیگران بکنند، لباس غیر متعارف، غیر معتدل نمیپوشن. لباسی که بر تن میکنند لباس میانه معتدل، اونی که در جامعه عرفه و معمولی هست، نه لباس خیلی فاخر، خیلی اونچه که باعث فخر فروشی در جامعه میشد. اهل اون نیستند، در پوشششون اهل اقتصاد هستند و اهل میانه روی هستند. این یک معنا از ملبسهم الاقتصاد. یک معنا که به نظر میاد اون معنا بیشتر مراد امیرالمؤمنین هم بوده باشه، ملبس به معنای مشی و روش زندگی کردن، اونی که الان به عنوان سبک زندگی گفته میشه. سبک زندگی اینها، روش و شیوه زندگانی اینها زندگانی با اقتصاد و با اعتدال و میانه است. اهل افراط نیستند، اهل تندروی نیستند و مشی اجتماعیشون، مشی فردیشون معتدلانه و مقتصدانه است. گفتیم اقتصاد به معنای اعتدال و میانه‌روی در آیات و روایات به کار رفته. همون که قرآن کریم یکی از برتری‌های و فضیلت‌های امت اسلامی رو بر سایر امت‌ها چی می‌فرماید؟ همین وسطیت، همین اعتدال و میانه روی می‌فرماید و کذالک جعلناکم امة وسطا، ما شما امت اسلامی را امت وسط قرار دادیم. و کذالک جعلناکم امة وسطا لتکونوا شهداء علی الناس و یکون الرسول علیکم شهیدا تا انتهای آیه. پس اینه که از برتری های امت اسلام نسبت به سایر امت هاست که امت وسط. حالا این وسطیت به چه معناست؟ وسطیت را آیین مفسرین اومدن معنا کردن. مرحوم علامه طباطبایی این وسطیت رو به این معنا میگیره که خب در بین مردم عده‌ای از افراد هستند، کثیری از مردم که اینها غرق در دنیان، غرق در لذت‌های دنیوی هستند، غرق در اموال و زخارف دنیا هستند. از اون طرف عده‌ای هستند که دنیا گریزند، اهل رهبانیتند، اهل فراموش کردن دنیان. و اون امتی که مطلوب اسلام هست امت وسطه، یعنی نه اونقدر غرق در دنیا و زخارف و لذت‌های دنیوی و نه اینکه دنیا رو فراموش بکنه و دنیا گریز باشه و اهل رهبانیت باشه. وسطیت رو مرحوم علامه طباطبایی به این معنا میگیره. سید قطب میاد این وسطیت رو در تفسیر فی ظلال القرآن توسعه میده. میگه فقط وسطیت به این نیست که در استفاده از دنیا یا دنیا طلب باشه و غرق در دنیا باشه یا دنیا گریز باشه و امت اسلام وسطه، یعنی نه دنیا طلبه نه دنیا گریزه، حالت وسط داره. سید قطب میفرماید که در همه امور امت اسلام امت وسطه. در مسائل اعتقادی، در تصورات، نه خیلی در تجرد روحی غرق میشه، نه در
تقیدات مادی غرق میشه، در فهم و اندیشه نه بر دانسته های قبلی جمود میورزه، نه از هر نوآوری تقلید کورکورانه میکنه. وسطیت در نظم و نسق بخشی به امور، نه اونقدر نظم و دیسیپلین شدیدی داره که اصلا زندگیش مختل بشه، نه همه اون رو ول میکنه و هیچ نظمی در زندگیش نداره. یه حالت معتدل و میانه و وسط. در روابط اجتماعیش نه اونقدر سختگیری میکنه و مسائل فردی خودش رو بهش اهمیت میده، نه اونقدر توی مباحث اجتماعی غرق میشه. یه حالت وسط، یه حالت میانه در امور مختلف. این وسطیت و اعتدال و میانه روی به عنوان یک برتری امت اسلامی و جامعه اسلامی. حالا ما اگر بخوایم این معیار رو برای فرد مسلمان، بنابراین که ملبسهم الاقتصاد، امیرالمؤمنین میفرماید یک جامعه مطلوب جامعه است که هم در مسائل دینی و در مسائل معنوی کم نگذاشته باشه و هم در مسائل دنیایی بهره‌مند از آخرین تکنولوژی ها، آخرین دستاوردهای علمی. اینا هیچ منافاتی نداره بلکه مطلوبه. یعنی یک جامعه دینی باید جامعه‌ای باشد بنابر این آموزه های قرآن، باید جامعه‌ای باشد بهره‌مند از آخرین دستاوردهای علمی و آخرین تکنولوژی ها، در عین حال بهره‌مند از بالاترین روح معنوی و بالاترین روح ایمانی و ارتباط با خداوند و مباحث دینی. و این هر دو اگر در کنار هم جمع شد، این جامعه میشه جامعه مطلوب. همونی که قرآن کریم میفرماید وابتغ فیما آتاک الله الدار الاخره ولا تنس نصیبک من الدنیا. در آنچه که خدا در اختیار تو گذاشته، در این زندگی، در این امکانات، در این شرایط اجتماعی که خداوند در اختیار تو گذاشته، به دنبال به دست آوردن آخرت باش. وابتغ فیما آتاک الله الدار الاخره، اما ولا تنس نصیبک من الدنیا. این نصیب از دنیا که خدا در اختیار تو گذاشته، این رو هم فراموش نکن. یعنی انسان مؤمن، انسان با تقوا که امیرالمؤمنین میفرماید ملبسهم الاقتصاد، مشی و روش زندگی و سبک زندگانیشون معتدلانه و میانه روانه است، هم بهره‌مند از مسائل و دستاوردهای علمی و دنیوی هستند و هم دنیا زده نیستند. نه دنیا گریز، نه دنیا زده، بلکه هم معنویتشون رو دارند، هم برای آخرتشون استفاده میکنند و هم در ارتباطات اجتماعی، در موضع‌گیری ها، در رفتارهای فردی و اجتماعیشون اهل اعتدال، اهل میانه روی و اهل اقتصاد به تعبیر امیرالمؤمنین هستند. امیدواریم خداوند به ما این توفیق رو بدهد که بتوانیم به این اوصاف متصف بشیم و هرچه سریعتر و هرچه بهتر و دقیقتر به مقام تقوا نائل بگردیم. خدایا ما را با معارف قرآن و حدیث آشنا بگردان، به ما توفیق شناخت واقعی دین اسلام و عمل به احکام و دستورات نورانی این دین عنایت بفرما. ما را در زمره متقین و مؤمنان و عاملان به عمل صالح قرار بده. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.